باید استقلال خودتون رو حفظ کنید تا اینکه تحت کنترل و سیطره آدم‌های کنترلگر قرار نگیرید. وقتی که کنترلتون رو از دست بدید، اعمال نظر و سلیقتون رو از دست میدید، چون مجبورید همه چیز رو به خاطر امتیازهایی که دریافت میکنید تحمل بکنید. به نام خدا، با درود و مهر به سیاه سفید خاکستری خوش آمدید. من رایا کاکاوند هستم و در اینجا به بررسی مسائل و مشکلاتی که در روابط عاطفی، انسانی و اجتماعی بین زوجین اتفاق میفته میپردازیم. امیدوار هستم که مطالب مفید فایده باشه. در ساختار کلی که خدمتتون تا امروز ارائه دادیم، نسبت به خطراتی که ممکنه در یک رابطه آدم‌ها رو تهدید بکنه، به صورت کلی خدمتتون یک سری مسائل رو تشریح کردم و دوست دارم که همراه ما بمونید تا در ادامه بتونیم که اتفاقات بیشتری رو با هم بررسی بکنیم. چیزی که در روزگار امروز هستش، خطرات بسیار زیاده. آدم‌هایی که با شرایط خاصی تربیت شدن، بزرگ شدن و آموخته شدن، اما نیاموختن که در یک رابطه عاطفی باید چگونه برخورد بکنن رو داریم تحلیل می‌کنیم تا بتونیم که به صورت پیشگیرانه از خطرات احتمالی که برای هر کسی ممکنه اتفاق بیفته جلوگیری کنیم. خیلی از مسائلی که در اپیزودهای قبلی خدمتتون عرض کردم در مورد آدم‌هایی بودش که بابت رفتارهایی که دارن برای خودشون توجیهات بسیار زیادی رو دارن که هر کسی از زاویه دید خودش رو در اون رابطه محق میدونه و فکر میکنه که رفتاری که داره انجام میده رفتار کاملا نرمال و طبیعیه. اما برای ما که از بیرون به اون رابطه نگاه میکنیم، ممکنه علیرغم اتفاقاتی که داره رخ میده خطراتی به چشم ما بیاد که یک کدوم از اون طرفین درک درستی ازش نداشته باشن. پس وظیفه ماست که یک آگاهی رو به اطلاع شما برسونیم، آگاهی سازی بکنیم برای اینکه خدای نکرده از اتفاقات ناگوار جلوگیری بکنیم. آدم‌هایی که تمامیت خواه هستند، سلطه‌گر هستند، کنترلگر هستند و سودجو، آدم‌هایی هستند که شما رو تحت شدیدترین فشارها قرار میدن، کنترل میکنن، اعمال نظرهای شدیدی به روی شخصیت شما از نوع رفتارتون، پوششتون، علایقتون و سلایقتون پیاده میکنن تا شما رو تحت کنترل خودشون قرار بدن. این دسته از افراد با شما به صورت خشن صحبت میکنن، توهین آمیز و حتی ممکنه گاهی به زد و خورد و برخوردهای فیزیکی هم منجر بشه. ولی در نهایت بعد از اینکه اون آتیش عصبانیت دو طرف فروکش میکنه و یا بعدش برای دلجویی کردن از شما به این توجیه پناه میبرن که میگن اگر ما شما رو دوست نداشته باشیم اینطوری با شما رفتار نمیکنیم. یعنی این توجیه رو میارن که اگر رفتار خشونت آمیزی یا توهین آمیز یا تحقیر آمیزی با شما دارن، صرفاً به این دلیل هستش که شما رو دوست دارن. این هم یکی از اون دروغ‌های بزرگه برای توجیه کردن اون رفتار ناشایست. یعنی برخی از آدم‌ها بعد از اینکه عصبانیتشون فروکش میکنه و دیگه هیچ گونه توجیهی بابت رفتاری که داشتن ندارن، میان توپ رو در زمین شما میندازن و شما رو مقصر جلوه میدن و میگن اگر تو رو دوست نداشته باشم، اگر برای من مهم نباشی، من هرگز با تو این رفتار و این برخورد رو ندارم. چرا من در خیابون مثلا به فلان آقا یا فلان خانم یا فلان کاری ندارم؟ چرا با دیگران برخورد نمی کنم؟ پس تو برای من چون مهم هستی، به این دلیل هستش که من سعی می کنم که تو رو از آسیب‌های بیرونی حفاظت کنم، در صورتی که اصلا آسیبی در بیرون وجود نداره و خود آسیب طرف مقابله که به شما لطمه میزنه. خب زمانی که شما درگیر این رابطه‌های وحشتناک و مسموم میشید، دو حالت بیشتر نداره. یا تحمل میکنید تا اینکه یک زمانی رو برای اون شخص به وجود بیارید که یک فرصتی داده باشید که اون آدم اصلاح بشه و یا شما امید به اصلاح اون آدم دارید و تمام تلاشتون رو میکنید که اون آدم رو تغییر بدید. اما اون چیزی که در فطرت یک انسان نهادینه شده
مثل یک آهنیه که فرم گرفته و به شدت سخت شده. برای اینکه اون فرم داخلی و عقیدتی و روحی یک انسان رو تغییر بدیم، به دو عامل بسیار مهم نیاز داریم. یک، عامل این که نفر اول بخواد که تغییر رو در خودش به وجود بیاره. دو، یک محرک بسیار قدرتمندی که تحت فشار قرارش بده تا بر اثر اون فشار تغییر بکنه و حالتش رو تغییر بده. خب آدم ها این موارد رو گاهی وقتا برای فریب دادن خودشون به خودشون میگن که توجیه بکنن و دلیل موندنشون در اون رابطه رو برای خودشون و دیگران قابل باور بکنن. یعنی زمانی که میبینن از جانب اطرافیانشون و خانوادهشون تحت فشار قرار میگیرن، همیشه با این جمله شروع میکنن که نه، اون آدم بسیار منعطفیه، داره تغییر میکنه، میخواد تغییر بکنه یا تغییر کرده. این جملات آشنا رو وقتی که بشنوید، مطمئن باشید یک جای کار اون رابطه مشکل داره و میلنگه. همه ما دوست داریم که عزیزانمون در بهترین شرایط باشن، در آسایش، آرامش و امنیت و رفاه. اما خود اون شخصی که در اون رابطه هست ممکنه یک ویژگی هایی رو هم در طرف مقابلش ببینه و احساس بکنه که ما از بیرون اون رو نمیبینیم. یعنی زمانی که شما از نظر بار عاطفی یا از نظر روابط جنسی یا از نظر حمایت‌های اخلاقی و امنیتی اون طرف مقابل ویژگی هایی رو برای اون خانم به وجود میاره، اون خانم وابسته و شیفته اون ویژگی هاست که از نظر ما ممکنه خیلی هم جالب و جذاب نباشه. اما نمیشه آدم ها رو قضاوت کرد. ممکنه 100 اخلاق بد وجود داشته باشه، ما عاشق اون یک خصلت خاص و ویژه باشیم و همون یک دونه باعث بشه که اون 100 مورد رو دیگه نبینیم. ببینید زمانی که ما در یک رابطه هستیم، چیزهایی برای ما وجود داره در بین من و پارتنرم، من و دوست دخترم، من و همسرم، که متقابلا در طرف مقابل هم ویژگی هایی از جانب من برای اون هست. خب خیلی وقتا بابت این عدم آگاهی نسبت به اون رابطه، آدم هایی که اطراف ما هستن، بلخص خانوادهمون، شروع به قضاوت کردن ما میکنن. خب طبیعتا اونها از سطح کیفی رابطه ما خیلی آگاهی ندارن، اما متوجه میشن که ما در این رابطه حال دلمون خوبه و یا نه مورد آزار و اذیت قرار میگیریم و این حالت از سر دلسوزی هستش و اونا تمام تلاششون رو میکنن که حال دل ما خوب باشه. اما برخی از آدم ها هستن که خشونت رو در رابطه دوست دارن. یعنی اگر چالش هایی رو در زندگیشون در اون رابطهشون دارن، خیلی وقتا علاقمند هستن که بهش دامن بزنن تا کار به درگیری فیزیکی کشیده بشه. زمانی که درگیری به کتککاری ختم میشه، اون وقت اون طرف آروم میشه و سر به راه میشه اصطلاحاً. علتش رو نمیدونم، خیلی از آدم ها دچار سادومازوخیسم هستن و از این آسیبی که میبینن لذت میبرن. یعنی انقدر طرف مقابلشون رو انگولک میکنن تا اون آدم از کوره در بره، کنترلش رو از دست بده و برخورد فیزیکی باشون داشته باشه. اون وقته که یه حس خوشایندی براشون به وجود میاد. حتی از نظر روانشناسی هم نمیشه راجع به این دسته از آدم‌ها تعریف درستی داشت، چون هیچ آدمی نیستش که از آسیب دیدن و آسیب خوردن لذت ببره. اما متاسفانه در همه جا این گونه افراد هستن. یعنی بحث رو انقدر با شما ادامه میده، انقدر به روی اعصاب شما قدم میزنه تا شما کنترلتون رو از دست بدید و بعد از اینکه درگیری هاتون شدت گرفت، اون آدم احساس لذت میکنه. هم خانوم ها و هم آقایون درگیر این پارادوکس هستن. چیزی که در کل موضوع وجود داره این هستش که ما در دایره تاثیرگذاری خودمون در کنار اطرافیانمون و خانوادهمون خیلی چیزها رو باید در نظر بگیریم، چون اتفاقی که در زندگی شخصی ما رخ میده ناخودآگاه به روی عزیزان و اطرافیان ما هم تأثیر میگذاره. اگر حال ما در یک رابطه خوب باشه و اگر حالمون بد باشه، طبیعتاً اثرات مثبت و منفی
به روی خانواده و عزیزان و اطرافیانمون داره. اما گاهی وقتا ما ندونسته انتخاباتی رو انجام میدیم و کارهایی رو پیش میبریم که خودمون داریم ازش لذت میبریم، اما اطرافیانمون دارن ازش آزار میبینن و فکر میکنن که اگر هرچه سریعتر این رابطه تموم بشه به نفع شماست. گاهی وقتا هم برعکسه، یعنی شما در یک رابطه بسیار خوب با کیفیت و بی‌نظیر هستید، از اون رابطه دارید لذت میبرید، اما باز هم اطرافیان شما میان دخالت میکنن و عوامل متعددی رو برای شما میارن که شما رو از اون رابطه خارج بکنن. یعنی اصلا توجهی به این ندارن که چقدر شما در آرامش و امنیت هستید، چقدر در اون رابطه حال دلتون خوبه. هیچ گونه اینها براشون مهم نیست. میان چی کار میکنن؟ عوامل مختلفی رو مثل اختلاف سنی، اختلاف طبقاتی، اختلاف تحصیلی و خیلی چیزهای دیگر رو برای شما لیست میکنن و به اونها اشاره میکنن که شما به این دلایل باید از این رابطه خارج بشید، در صورتی که معنا و مفهوم عاطفه‌ای که در اون رابطه هست رو درک نمیکنن. اون عشقی که برای شما در اون رابطه هست که اون لذت رو به شما میده و باعث میشه که اون ترشح ایندورفین در لحظه لحظه ذهن شما ترشح بشه رو میخوان جلوش رو بگیرن. اونها اصلا براشون مهم نیستش که شما در چه حالی هستید و چقدر در لذت به سر میبرید، چقدر اون رابطه برای روحیه شما خوبه و چقدر احساس امنیت میکنید. چرا؟ چون از نظر اونها پارتنر شما باب سلیقه‌شون نیست، یعنی با معیارها و استانداردهایی که خودشون در ذهنشون دارن اون طرف مقابل شما سازگاری نداره. چون در نهایتش اینه که من و شما قراره که در اون رابطه باشیم، نه خانواده ما. پس باید جلوی ابراز نظرهای بی‌دلیل رو گرفت. همیشه هم با این توجیه که ما صلاح شما رو میخوایم، ما آدمهای با تجربه تری هستیم، ما چیزهایی رو میبینیم که تو نمیبینی و از این دست قبیل صحبتها شما رو قانع میکنن که از یک رابطه خوب خارج بشید و وارد یک رابطه ناشناخته بشید و در نهایت اگر اون رابطه هم منجر به شکست بشه، هیچ کدوم از اون آدم‌هایی که اصرار کردن که شما با نفر بعدی وارد رابطه بشید یا ازدواج بکنید، همه اونها پاشون رو پس میکشن و هیچ کدومشون گردن نمیگیرن. خب باید چی کار بکنیم؟ باید حواسمون به این باشه که درگیر چه رابطه‌ای هستیم، آیا این رابطه چقدر درسته، چقدر غلطه، چقدر ممکنه به شخصیت خودمون و خانوادهمون آسیب بزنه یا چقدر به اون اضافه بکنه. هر کسی برای فرزندان خودش و برای عزیزانش بهترین تصمیم رو میخواد بگیره، اما اینکه چقدر میتونه این تصمیم درست باشه رو هیچ کسی نمیتونه تضمین بکنه. پس باید ببینیم که خودمون در چه شرایطی حال دلمون با نفر مقابلمون خوبه، ازش لذت میبریم، ازش احساس امنیت و آرامش رو دریافت میکنیم و چقدر مورد حمایتش هستیم، چقدر از رابطه‌ای که باهاش داریم لذت جسمی، روحی و عاطفی میگیریم. همه اینها باید در کنار هم باشه. اگر ما با یک نفر در رابطه هستیم، ممکنه یک سری از فاکتورها رو برای ما به وجود بیاره و برآورده بکنه، یک سری فاکتورها رو هم نه. اما ما باید سبک و سنگین بکنیم که آیا ارزش ادامه دادن رو داره یا نداره. ممکنه یک نفر از نظر روابط اجتماعی، مالی، اقتصادی و خانوادگی انسان بسیار معقولی باشه و اینکه شما رو میتونه در همه جا سربلند کنه، اما میبینید از نظر جنسی دچار ناتوانی هست. خب طبیعتاً این یک مشکل بزرگه. خیلی از آدم‌ها تحمل نمی‌کنن. اما در مبحث قبلی، در اپیزود قبل هم خدمتتون عرض کردم، مهم اینه که شما برای چه در کنار یک انسان قرار دارید. اون آدم رو برای خودش میخوان یا برای منفعت و استفاده از موقعیت اون آدم؟ این رو همیشه یادتون باشه که برای اینکه ما در حقیقت کمبودها و نداشته هامون رو بتونیم با یک انسان تجربه بکنیم و خلاهامون رو پر بکنیم، نباید وارد یک رابطه اشتباه بشیم. چون در نهایت شما میرید یک رابطه رو تجربه میکنید
و بعد از اینکه از اونجا خارج میشید دوباره همون آدم هستید، با همون نداشته ها و با همون کمبودها. پس طبیعتاً باید راهی رو انتخاب بکنید که همیشه شما رو در یک شرایط نرمال جلو ببره. برای همینه که میگم باید مستقل باشید. باید از نظر مالی استقلال داشته باشید که اگر هر لحظه ای از اون رابطه خارج شدید، توان ایستادن به روی پای خودتون رو داشته باشید و پس از پایان اون رابطه درگیر افسردگی شدید و اگر نیاز داشتید یک مدتی رو تنها سپری بکنید، بر اساس نیازهاتون مجبور نباشید که دوباره وارد یک رابطه دیگه بشید. وقتی که مستقل باشید یک زمانی رو میتونید به خودتون بپردازید، زخمهاتون رو التیام بدید، از نظر روحی به آرامش برسید و با تصمیم گیری های درست، با چشمانی باز، انسان بهتری رو برای خودتون انتخاب بکنید و وارد زندگیتون بکنید. اما اگر از سر نیاز که من چه کنم، چجوری تأمین بشم، چجوری زندگیم رو بگذرونم، بعد از اون حالت روحی داغونی که دارید، اون افسردگی که دارید و صدماتی که دیدید، وارد یک رابطه دیگه میشید سرشار از آسیب و مطمئناً بخش عمده‌ای از آسیب‌هاتون هم به رابطه جدیدتون منتقل میکنید. پس این رو در نظر داشته باشید که همیشه در هر شرایطی باید استقلال خودتون رو حفظ کنید تا اینکه تحت کنترل و سیطره آدم‌های کنترلگر قرار نگیرید. وقتی که کنترلتون رو از دست بدید، اعمال نظر و سلیقتون رو از دست میدید، چون مجبورید همه چیز رو به خاطر امتیازهایی که دریافت میکنید تحمل بکنید. بعد از مدتی میبینید از اون چیزی که بودید هیچ اثری وجود نداره و انسان کاملا متفاوتی شدید با سرخوردگی های فراوان. امیدوار هستم که در هر لحظه‌ای و در هر جایی که هستید از این اتفاقات دور باشید. براتون بهترین ها رو آرزو میکنم. شاد و پاینده و پیروز باشید.